خب دوستان ساعت 18:04 هستش و چند پیپ دیگه بره تیپی 2 منو بعد از 1 ساعت و نیم تاچ خواهد کرد. من کرش کرد، توی ویدیو قبلی میتونید ببینید. من اینجا وارد معامله خرید شدم تا اینجاها رفت، نزدیک تیپی 2 رفت و ریخت تا نزدیک حد ضرر من رفت. توی ویدیو قبلی میتونید حد ضرر منو ببینید. چند پیپ مونده بود که حد ضرر من تاچ کنه و یک کندل بعدی از اینجا کشید بالا و الان توی این ناحیه هستش. این سقف هم که شکست و این خطی که از اینجا من کشیده بودم توی ویدیو قبلی باز دوباره تکرار میکنم، میتونید ببینید نواحی رو، چون به تریدر من کرش کرد نواحی هم پرید و احتمال اینو داره که خودش رو سطح بالاتر هم ببره. من اینجا ریسکویدی کردم، اگه تیپی 2 من رو بزنه که دوتا، اگه نزنه که احتمال زیاد میزنه. الان اینجا احتمالا یه سایه بزنه و بره بالا و همین دیگه. معامله امروز بسته شد.